داستان سام و تولد زال. سام جهان پهلوان ایران. در روزگاری که منوچهرشاه بر تخت ایران نشسته بود، پهلوان نامدار کشور سام نریمان بود. مردی از خاندان پهلوانی کیانی که سالها مرزهای شرق و جنوب ایران را نگاهبانی می‌کرد. سام در جنگ‌ها شکست ناپذیر بود و در داد و جوانمردی نیز زبان زد. اما با همه بزرگی و شکوه یک غم بزرگ در دل داشت. فرزندی نداشت. هرچند سالها دعای خیر می کرد و به پیشگاه خداوند نیایش می برد، اما پیریش نزدیک می شد و از داشتن وارث نومید بود. دعای سام و برآورده شدن آن. روزی سام اندوهگین از این فکر از کوه البرز بالا رفت و در آن ارتفاع لب به دعا گشود: ای پروردگار جهان، من در همه عمر شمشیر برای ایران زدم و از تو جز یکی خواستم، فرزندی که نامم را زنده نگه دارد. اگر شایسته‌ام بر من منت نها و این آرزو را برآور. دعا هنوز از دلش دور نشده بود که نشانه‌ای پیدا شد. روشنایی و امیدی در دلش نشست. گویی دری به سوی خواسته‌اش گشوده شد. سام شادمان به خانه بازگشت و اندکی بعد خبر رسید همسر سام باردار شده است. سام خوشحال و سپاسگزار از خداوند منتظر روز زایش ماند. تولد نوزادی شگفت‌انگیز. روز موعود رسید. همسر سام پسری به دنیا آورد، ولی هنگامی که قابله ها کودک را دیدند وحشت زده عقب رفتند. کودک زیبا و سالم بود، اما موهایش سفید برفی بود. گویی پیرمردی کوچک باشد. در آن زمان مردم موهای سفید را نشانه شومی، طلسم یا طالع نحس می‌دانستند. خبر تولد این نوزاد سپید موی چون برق در سراسر زابلستان پیچید. زمزمه ها آغاز شد: این بچه از نژاد ما نیست، حتما دیوی در کار بوده. این نشانه بدی برای ایران است. وقتی نوزاد را نزد سام آوردند، پهلوان حیرت زده عقب رفت. سام انتظار فرزندی نیرومند و رشید داشت، نه کودکی با موی سپید. دلش شکست. باور کرد که این کودک نحس است. از شرم و ترس از سخن مردم تصمیم تلخی گرفت: رها کردن کودک در البرز. شبانه بی آنکه کسی بداند، سام کودک را برداشت و به سوی کوه البرز رفت. جایی سرد، خشن و دور از آدمیان. بر قله‌ای بلند نگاهی به نوزاد کرد. کودک آرام بود. سام زیر لب گفت: اگر این تقدیر من است، مرا ببخش. آنگاه کودک را بر صخره گذاشت و از آنجا دور شد. این کار برای قلب پهلوان ایران سنگین بود، اما تصور می‌کرد سرنوشت چنین خواسته است. سیمرغ فرشته نجات. وقتی سام رفت، نوزاد بیدار شد و گریه کرد. ساعتی نگذشته بود که سیمرغ پرنده افسانه‌ای خردمند البرز گریه او را شنید. سیمرغ بر فراز کوه چرخ زد و کودک را دید. دلش به رحم آمد، چون مادر مهربانی او را برداشت و به آشیانه خود برد. جوجه هایش کودک را پذیرفتند و سیمرغ تصمیم گرفت این کودک را همچون فرزند خویش بزرگ کند. کودک روز به روز رشد می کرد، نیرومند می شد و خرد و آرامش در چهرهش بود. سیمرغ او را زال نامید، یعنی سفید مو. پشیمانی سام و رویای الهی. سالها گذشت، اما قلب سام آرام نگرفت. رویایی شگفت‌انگیز دید. فرشته‌ای به او گفت: چرا از فرزند خود گذشته‌ای؟ این کودک آینده ایران را دگرگون خواهد کرد. به البرز برو و او را بازگردان. سام با ترس و شرم بیدار شد. نزد شاه منوچهر رفت و از گناه خود گفت. شاه او را بخشید و فرمان داد: هر چه زودتر به البرز برو و فرزند را بازگردان. گناه تو با پذیرفتن و پرورش او جبران خواهد شد. دیدار سام و زال. سام با گروهی از یاران به البرز رفت. از سیمرغ نشانه یافت و به قله بزرگ نزدیک شد. در آنجا جوانی بلند بالا، زیبا و سپید مو را دید. نیرومند و چهرهش مانند پهلوانان بود. زال وقتی مردان را دید، نخست گمان کرد دشمنند، اما وقتی سام را با شکوهش شناخت دلش لرزید. سام با چشمانی اشک‌آلود جلو آمد و گفت: پسرم، اگر مرا ببخشی تو را به آغوش میگیرم. زال آرام گفت:
من از تو کینه ای ندارم. تقدیر این بوده که من به دست سیمرغ بزرگ شوم. سیمرغ نیز فرود آمد و با مهربانی گفت اکنون هنگام بازگشت اوست. اما 3 پر جادویی از من به یادگار ببر. هرگاه گرفتار شدی آن را بسوزان، من به یاریت میآیم. سام پرها را گرفت و سپاس گفت. بازگشت زال به ایران. سام زال را با شکوه و سربلندی به زابلستان برد. مردم از دیدن جوان سپیدموی شگفت زده شدند. اما از چهره روشن و رفتار پهلوانانه اش دانستند که این جوان آینده بزرگی دارد. سام همه جا از سیمرغ و تربیت آسمانی زال سخن گفت. زال کم کم به پهلوانی بزرگ بدل شد، دلاوری که بعدها سرگذشتش با رودابه، رستم و ایران زمین پیوندی جاودانه پیدا کرد.